با دنبال منع شدن دختران بالاتر از صنف 6 به مکاتب از سوی امارت اسلامی، واکنش ها در داخل و خارج از کشور نسبت به این مسئله اوج گرفته است. سخنگوی سرمنشی سازمان ملل متحد با نگرانی از محدودیت های تعلیمی و تحصیلی برای دختران افغانستان میگوید مقام های امارت اسلامی با وجود تعهدات مکررشان نسبت به بازگشایی مکاتب دخترانه خلاف آن عمل کردند. سخنگوی سرمنشی این سازمان می‌افزاید که بسته ماندن مکاتب دخترانه یک ناامیدی عمیق و به شدت آسیب رسان برای افغانستان است. بازگشایی مکاتب دختران بالای صنف ششم با وجود تعهدات مکرر توسط طالبان عملی نشد. محرومیت از تحصیل نه تنها حقوق برابر تعلیم زنان و دختران را نقض می کند، بلکه این امر همچنین آینده کشور را با توجه به کمک‌های بزرگ برای زنان و دختران افغان به خطر می اندازد. در همین حال نماینده ویژه آمریکا برای حقوق بشر و زنان افغانستان با نگرانی از مسدود ماندن درب مکاتب برای دختران بالاتر از صنف ششم تاکید میکند که این امر نه تنها باعث رنجش مردم افغانستان شده، بل اعتماد جامعه جهانی را نسبت به دولت جدید افغانستان متزلزل ساخته است. طالبان بار دیگر با منع ساختن دختران از رفتن به مکاتب نه تنها قلب خانواده های افغان را شکستند، بلکه اعتماد به آنها از جانب افغان ها و جامعه بین المللی بیشتر متزلزل شد. هیچ دلیل وجود ندارد که دختران امروز به مکتب نروند. از سوی هم نماینده یونسف یا دفتر حمایت از کودکان سازمان ملل برای افغانستان در کنار نگرانی از محدودیت‌های تعلیمی و تحصیلی برای دختران افغان گفته که تلاش می‌کنند تا با مقامات بلندپایه امارت اسلامی برای حل این معضل صحبت نمایند. نگرانی اصلی ما رفتن دختران به مکتب است. ما با مقامات بالا در مورد این موضوع صحبت می‌کنیم و به شدت به تلاش‌های خود ادامه می‌دهیم تا بتوانیم این موضوع را حل نماییم و امیدوار هستم هم اطفال و دختران بتواند از حقوقشان مستفید شوند و به دروس خود ادامه بدهند. مسئول زنان دیدبان جهانی حقوق بشر هم در واکنش به ممانعت دختران از رفتن به مکاتب گفته اگر امارت اسلامی دوام قدرت را می خواهد باید به حقوق و ارزش‌های شهروندان افغانستان احترام بگذارد. نظریات طالبان فعلاً برخلاف تمام جهان و خود افغانستان است. 87% مردم افغانستان می خواهند که دختران و پسران در عرصه تعلیم و تربیه باید حقوق مساوی داشته باشند. بنابراین اگر طالبان می خواهند که حکومتشان ادامه پیدا کند و دوامدار باقی بماند، پس باید با نظریات مردم افغانستان خود را آماده بسازند و مکاتب را باید هفته آینده برای دختران بازگشایی کنند. واکنش ها به ممانعت دختران از رفتن به مکاتب زمانی اوج گرفت که روز چهارشنبه همزمان با آغاز سال تعلیمی جدید در کشور، متعلمان دختر بالاتر از صنف ششم اجازه ورود به مکاتب را نیافتند. مقام های وزارت معارف هنوز مشخص نساختند که به چه دلیل و تا چه زمان دختران بالاتر از صنف ششم از حق تعلیم محروم خواهد ماند.